یا جت میده فت بهم قلم و کاغذ، من ادامه دادم این مسیر رو بازم و الان رو هوام بی زمان بی مکان که قد یک کوکف کلمه دارم میکنه اصابت به بنیاد. چرا یکم هلناک تلخ تر کنیک بگاه تر پرناک، مثل رقصیدن روی تناب باریک توی جنگل تاریک با جاده های مارپیچ و کلبه های خالی، دمدم های صبح تو بد هوای پاییز، نم نمم میبارید و بوی عطر گل تو هوای سرد میرفت دود ماری بالاتر از زبر. این سم تو عمق مغز من پر حس بد، مثل مرگ نصف شب، مثل تنفس سم، مثل تبم پر لرز، یه تبرم تو درخت، یه مدن دود سخت، یه بدن کوفته لخ که زدنش کل شهر، روی لبم پر حرف، یه مشه گره پر درد. فهمیدم که خوب بودن مساوی دود شدن همه ی آرزوهاست، خوبی تو خواب و رویاست، چقدر صاف و رو راست بودیم و چپمون رو خالی کردن و تن لخت ما رو راهی کردن، حراست گرد داشتیم در آخر چوپونا سلاخیمون کردن.